خوش اومدیم به یه ولاگ دیگه. من از نیویورک دارم باهاتون صحبت میکنم. هوا شدیداً بارونیه. الان اوایل پاییزه. ما دیروز رسیدیم اینجا. دیروزمون کلا متاسفانه جت لگ بودیم، نشد درست ازش استفاده کنیم، ولی امروز اومدیم بریم موزه متروپول. علی وایسا توی صف چون صفش خیلی طولانی بود. من خیلی دلم کافی می‌خواست، برای همین اومدم دنبال کافی و اینا. چرا قرمز شد؟ تونستم یه دونه چترم پیدا کنم. الان علی بهم زنگ زد گفتش که رفته تو، من مستقیم برم توی موزه. دوست دارم که توی این سفر بتونم یکم اون چیزی که واقعا نیویورک هست و هم خودم ببینم، هم اینکه به شما نشون بدم. هم خودم خیلی اکسایتدم، هم اینکه اکسایتدم برای شما فیلم بگیرم. دنبال آرت خفنی میگردیم. اینجا که ما الان هستیم دوران یونان. به زمان باستان دولت شهرهای اصلی یونان نقش خیلی مهمی بازی کردن توی اعتبار جهانی. مهمترینشون شکست ایرانیاست از اسکندر نرمانی، تخت جمشید آخرش آتیش بزنه. اینه که وقتی که اسکندر ایران رو میگیره دنیا اصلا عوض میشه. یهو خیلی دنیا میره به سمت اینکه لاکچری مهم میشه و همه چی خیلی گرند بودن و بعد از اینکه یونان ایرانو دلیلش هم اینه که کاخهای ایرانی که اینا بهش حمله کردن خیلی لویش و لاکچری و اینا بود و اون یه تأثیری میذاره. ما الان اومدیم طبقه دوم موزه متروپولیتن که گالری، فکر می‌کنم بهش میگن گالری شماره 4 که ایران و اسلام و اینا هست دیگه. بریم ببینیم چی پیدا می‌کنیم. بریم. خب ما الان فهمیدیم که قسمت ایران باستانش بسته است. آره اینجا Ancient Near Eastern Art. شانس ما خواستیم بریم اون چیزای مجسمه شیر و اینایی که برای هخامنشی و اینا رو ببینیم که بسته است. اون روز داشتم یه ویدیو از اما چمبرلین نگاه میکردم که راجع به موزه رفتن صحبت میکرد و میگفتش که موزه رفتن واقعا یه فرمی از انترتینمنته، مثلا فیلم، ویدیو گیم، اینا همشون انترتینمنت هن. موزه هم واقعا یه فرمی از اونه، ولی یکم آرومتر، بیشتر شبیه کتاب خوندن میمونه. صفحه کافی شاپیم؟ بله در صفحه کافتریا هستیم. کافتریا گشنه an Egyptian art too. کجاییم؟ اوکی. کجا میخوایم بریم؟ بریم ایژن آرت و دوباره برگردیم بالا اینجا رو بریم کامل بگردیم. هر جایی که رد میشیم انقدر قشنگه واقعا آدم دلش میخواد بایسته نگاه کنه. اصلا باور نکردن قشنگه. ما الان کجاییم؟ آرت آف ایژیا که ژاپن، از ژاپن شروع میشه. دیگه ما موزه رو تا جایی که میتونستیم گشتیم. الان میخوایم بریم فقط مغازه یه سری خرید بکنیم از گیفت شاپ اینجا، بعدش هم بریم.
سوم سفر ما الان توی خیابون ششم نیویورکیم. داریم میریم به سمت سنترال پارک. از اینجا میتونید پارک رو ببینید. از اینجا میتونید درختای پارک رو ببینید. اما قبلش دنبال یه کافی شاپ میگردیم به خاطر اینکه صبحونه درست حسابی نخوردیم. یه چیزی بخوریم. حداقل 3 تا قهوه رو لازم داریم. بین 3 تا 6. بین 3 تا 6. برداشت از نیویورک تا الان چطور بوده؟ ببین نیویورک خیلی جای بانمکیه، واقعا یه دروازه به همه دنیا. مردماشو چطور دیدی؟ مردمش باحالن، شلوغه مثل تهرانه دیگه. بیشتر جایی که آدمو یا تهران میندازه نیویورکه. بعد مردماش از مردمای کالیفرنیا یکم خاکی‌تر، یعنی واقعی تر، خاکی‌تر که نبود. احساس می‌کنم مثلا اون دکوپوزی که مثلا همه توی کالیفرنیا مخصوصا تو لس آنجلس مثلا سعی می‌کنن داشته باشن، تو نیویورک اینقدر همه شلوغ سرشونو دارن میدوئن که فکر کنم حوصله قطی بازی ندارن. ولی تیپ‌هاشون خیلی باحاله، یعنی یکی در میون مثلا آدما لباساشون خیلی هوای سرد کمک می‌کنه. آره هوای سرد به خورشیدی کمک می‌کنه. سنترال پارک نیویورکیم که در واقع میشه پارک مرکزی نیویورک. اینجا 340 هکتار زمینه که کلاً پارکش کردن. توی فکر کنم سال 1840 هم یه کامپتیشنی بوده، مسابقه‌ای بوده، این جایزه‌شو بردن که کلاً این یه تیکه زمین وسط نیویورک که یکی از بهترین جاهای شهرم هست توی منهتن، کلا سیوش کنم برای فضای صاف و خب خیلی جای قشنگه دیگه. فکر کنم شما مثلا نیویورک اینقدر دنس پر از خونه است، وسطش یه تیکه زمین خیلی گنده کامل سرسبزه، اصلا ریه های شهر یه جورایی. دور و برش هم همه خونه‌ها خیلی گرونه به خاطر اینکه هوا اینجا خیلی خوبه به خاطر پارک. دیگه ما اومدیم اینجا داریم یکم راه میریم پارک رو اکسپلور کنیم. آره همین. یه رستوران چینی، یه دونه از این اوجی ها که دیگه همه غذاش واقعا چینی امریکنایز شده هم نیستن. بعدش هم میخوایم بریم موما که میوزیم آف مادرن آرتس نیویورک. عصری هم بلیت برادوی داریم. امروز هیجان انگیزه. ما جفتمون بزرگ شدنمون هری پاتر دوست داشتیم. خیلی. من هنوزم خیلی هری پاتری هم، علی هم هست، ولی من هنوزم کتاباشو میخونم از روی تفریحی. گفتیم که الان که میایم نیویورک چیکار کنیم که مثلا خاطره بشه برامون. گفتیم بریم شو هری پاتر اند کرس چایلد رو توی برادوی ببینیم. آره دیگه. این گوشت قرمز با سیر و گوشت‌ریز و فلفل سبز و فلفل قرمز. این هم سوپ تند و خشک. دامپلینگ سوخاری، برنج سوخاری با گوشت و سبزیجات. الان روش چیزا شده. آها نه، به زبان‌های مختلف برنج خوش آمدی. نشه. اون پایین استور موزه است. بعد از اینکه موزه رو ببینیم همه بریم خرید کنیم. آره می‌بینیم. جذاب. سانیتایز کردن یادتون نره.
خب ما رفتیم غذای چینی رو خوردیم، موزه مومو هم رفتیم، الان دیگه داریم میریم به سمت برادوی. هوام سرد شده یکم، من رفتم یه کلاه هم خریدم. اینجا هم یه دونه کافی شاپ از ایناست که توی کافی میفروشن برای رالف لورنه، خیلی بانمکه دیگه. گفتیم یه کافی بگیریم قبل از برادوی، بعدش هم بریم اونجا. البته اونجا اجازه نمیدن که فیلم بگیریم و اینا، برای همین دیگه فیلم نمیتونم بگیرم. اینم از امروز ما، حالا تا بریم فردا ادامه سفر رو انجام بدیم. ما دیشب رفتیم هری پاتر رو دیدیم، عالی بود. یعنی واقعا من تئاتر که خب برادوی تا حالا نرفته بودم، بعد برادوی که خودش خیلی عالیه، بعد این تئاتر هری پاترش هم به نظرم واقعا خیلی خیلی خوب بود. حالا امروز روز سومیه که ما اینجا هستیم، فردا ما برمیگردیم، برای همین امروز گفتیم یکم بریم بیشتر شهر رو بگردیم. اول از همه میخوایم بریم کافی بگیریم از یه کافی شاپی به اسم لاکولوم که مثلا که خیلی کافیش خوبه و معروفه، بریم اونجا کافی بگیریم. بعدش بریم کتاب فروشی استرند که خیلی معروفه اینجا، مثلا که بریم ببینیم چی داره. بعدش هم شاید باورتون نشه دوباره میخوایم بریم مغازه هری پاتر این دفعه، به خاطر اینکه دیشب جوگیر شدیم و دلمون خواستش که یکم وسیله پس مثل واند و این چیزا بگیریم. خلاصه امروز کلا یکم بیشتر میخوایم شهر رو بگردیم، یعنی بریم توی محله را بریم و این جاهای لوکالی که پیدا میکنیم و بگردیم. بریم که امروزمون رو شروع کنیم. میبینمت. هوا امروز خیلی خوبه خداییش. امروز از 2-3 روز قبل، 3 روز ما الان اینجاییم. آره روز اولمون ما کلا جت لگ بودیم، برای همین از بین رفت. من فکر کردم ما روز سوم اینجاییم، ولی در واقع ما روز 4م که اینجاییم. هوا امروز خیلی خوبه، قشنگ آسمون آبی نه بدون ابر. آره دیگه جون میده برای گشتن شهر. خیلی خوشمزه است، هم چاکلت کراسانش. کافیش مزه ریچ فندقی داره، خیلی خوبه. با اینکه ما اوت میلک گرفتیم ولی اصلا خیلی مزهش عمیقه. اینجا هری پاتر فروشیه، اینجا هم چوب دستی مغازه آقای اولیوندره، مال هرماینیه. من اینو انتخاب کردم. نه خیلی تکونش دادی، بعد بگی ویش اند فلیک. هر چی که افشان رو گوش بدید، چون که من قشنگ درس نخونم. چرا نمیگیری مال عشق تو؟ من با یک اسلیدرینی باید اینو بردارم، ولی ممکن هم هستش که بخوام مال دامبلدور رو بردارم. هنوز نتونستم تصمیم بگیرم. چیزه ما جفتمون این آزمون هری پاتر رو دادیم، جفتمون اسلیدرین شدیم، ولی من I refuse to be. من بخوام که گریفندوری باشم. من مثل هری هم کلاه بزنم و سرم میگم not اسلیدرین، not اسلیدرین. من قشنگ اینجوری بودم که هرچی که شما خود مثلا که شما میگی اسلیدرین، من اسلیدرین. ما رفتیم از هری پاتر فروشی کلی خرید کردیم، بعدش هم رفتیم ناهار خوردیم، دوباره غذای چینی خوردیم برای ناهار. الان داریم میریم کتاب فروشی استرند که یه کتاب فروشی خیلی خیلی معروفه توی نیویورک. الان داریم از میدون یونین اسکوئر رد میشیم. بله. که اینجا فارمرز مارکت هم هست. اینجا هم از جاهای توریستیه شهر. آره. میتونی ابرار هم نشون بدی. چقدر تیریدیه. هوا هم خیلی خوبه، ما واقعا شانس آوردیم. الان اولای اکتبره، هوا خنکه ولی سرد نیست. دقیقاً هوای مهریه. آره هوای اول مهره.
فروشی استرندینگ خیلی اینجا باحال، بزرگ یعنی 4 طبقه کتاب فروشیه. بعد الان طبقه اولش من تازه یه کوچولو نگاه کردم، علی هم داره میگرده و کلی هم مرچ داره و خیلی بامزه است. منتها من خوابم گرفته بود به خاطر نهار صبح، دیگه اومدم یه کافی بگیرم، یه کافی بخورم تو خود کتاب فروشی، بعدش برم کلی بگردم ببینم چیا پیدا میکنم. میخوام یه دونه توتی از این کیفا بگیرم اگه شد، کارت پستال بگیرم و اگه ببینم کتابی که حالا خیلی سنگین نباشه حتما بگیرم. خب سلام، امروز هم روز آخر مسافرت ماه دیگه. مسافرت ما هم تموم شد، خیلی خوشگل بود همه جای شهر. ما ساعت 6 بعد از ظهر پروازمونه، برای همین الان ساعت 12 دیگه گفتیم بیایم سمت آپر وست ساید که در واقع میشه غرب سنترال پارک. بعد الان هم داریم از توی سنترال پارک رد میشیم که بریم به اون سمت. خیلی واقعا نیویورک خوشگل بود، شهرش اصلا چارمینگ بود، یعنی آدم عاشقش میشه. ما هم خوش موقع اومدیم، هواش عالی بود. اگه کسی میخواد نیویورک بیاد واقعا فکر کنم بهارش که خب خیلی قشنگه، همین اوایل پاییزش که ما اومدیم هم خیلی خیلی قشنگه. امیدوارم شما هم خوشتون اومده باشه از این ولاگ، دوست داشته باشین. سعی کردم دیگه جاهایی که میریم و خیلی خاص و قشنگ و نیویورکی هم به قول معروف فیلم بگیرم. مرسی که تو این ویدیو همراه ما بودین. تا ویدیو بعد، خداحافظ. به پایان سفر نزدیک میشه.